سلام، مهسا رضایی هستم و با یه تمرین کراسفیت دیگه برگشتم پیشتون. به خاطر درخواستای زیاد تمرین امروز 40 دقیقه طول میکشه و شامل 3 قسمته. تو قسمت اول با هم دیگه گرم میکنیم. تو قسمت دوم تمرین اصلیمون رو انجام میدیم. و تو قسمت سوم هم با یه بدنسازی کوچیک تمرین امروز رو تموم میکنیم. تمرین گرم کردنیمون از 4 تا حرکت تشکیل میشه که واسه 3 تا ران تکرارشون میکنیم. هیچ رکورد خاصی هم واسه تمرین گرم کردنی وجود نداره و فقط قراره که با این حرکت ها گرم بشیم، نه اینکه خسته بشیم و انرژیمون تموم بشه. بریم که ادامه توضیحات رو وقتی که دارم تمرین رو انجام میدم ببینیم. میتونین تمرین رو بدون دمبل یا با 2 تا بطری آب معدنی و یا با یه جفت دمبل خیلی سبک انجام بدی. اگه قراره که بدون دمبل باشی میتونی فقط دستات رو بالای سرت نگه داری و راه بری. یه مسیر 4 تا 5 متری رو برو و برگرد و هر رفت و برگشت یه تکرار حساب میشه و 3 بار انجامش بده. سعی کن که بدنتو منقبض نگه داری و دستاتو تا جایی که میتونی به سمت سقف بکشی و آرنجات هم صاف باشه. بازوهاتم تا کنار گوشت عقب ببر. من قراره که تمرین اصلی رو با دمبل 15 کیلویی اجرا کنم و دمبلی که الان برای گرم کردن انتخاب کردم فقط 5 کیلوه. برای حرکت دوم یکی از دمبل‌ها رو بین انگشتات نگه دار و حرکت دمبل سوینگ رو واسه 20 تا تکرار اجرا کن. شما میتونی این کار رو با دستای خالی انجام بدی یا حتی با یه بطری آب معدنی. فقط یادت باشه که دستات باید کاملا صاف باشه و از آرنج خم نشه. همینطور باید سعی کنی که دستات رو تا کنار گوش بالا بیاری. اما اگه احساس راحتی توی سرشونت نداری میتونی دستات رو تا روبروی صورتت بالا بیاری. و دقت کن که موقع پایین رفتنم کمرت صاف باشه و یکم زانوهاتو خم کرده باشی. به عنوان حرکت سوم لانج با وزن بدن رو اجرا میکنیم. این حرکت رو هم برای 20 تکرار انجام میدیم، یعنی هر پا 10 تا تکرار اجرا میکنه. لازمه این حرکت برای گروه پیشرفته اینه که زانوشون به زمین بخوره. اما اگر رسیدن زانو به زمین واسه خیلی سخته میتونی تا هر جایی که توانت هست پایین بری. اگه هم موقع لانج زدن دستات رو به سمت جلو دراز کنی یکم حفظ تعادل واسه بهتر و راحت تر میشه. و به عنوان آخرین حرکت 40 تا تکرار زانو بلند اجرا میکنم، یعنی هر پا 20 تکرار میشه. دستام رو هم بالا نگه میدارم که سعی کنم زانوها رو بهش برسونم تا مطمئن بشم که به جای زانو بلند در حال درجا زدن نیستم. اما اگه برای شما اجرای زانو بلند سخت بود یا زانوتون رو اذیت میکرد میتونید درجا بزنید. یه راند همه ی حرکات رو اجرا کردیم. حالا یه استراحت کوچیک میکنیم و بعد دوباره از اول همه ی تمرین ها رو باید تکرار کنیم.
2 تا راند اجرا کردیم و فقط یه راند از تمرین گرم کردنیمون باقی مونده. من میخوام که راند آخر رو با دمبل یه کوچولو سنگین تر اجرا کنم. یعنی به جای 5 کیلوگرم برای راند آخر دمبل 7.5 کیلوگرمی رو برمیدارم تا کم کم به وزنه 15 کیلوگرمی که میخوام برای تمرین اصلی انتخاب کنم نزدیکتر بشم. شما میتونی همچنان بدون دمبل و یا با همون دمبل قبلیت ادامه بدی. این تغییر دمبل میتونه یه تصمیم شخصی با توجه به توانایی خودت باشه. باید به این توجه کنی که میخوام گرم بشی، نه اینکه خسته بشی و انرژی تموم بشه. پس با توجه به این اصل انتخاب کن که راند آخر رو چجوری ادامه بدی. راند آخرم داره تموم میشه. میتونی بعدش همینجوری که داری استراحت میکنی و آب میخوری و خودت واسه تمرین اصلی آماده میکنی توضیحات تمرینای بعدی رو هم گوش کنی. تمرین اصلیمون از 2 دقیقه کار و 1 دقیقه استراحت تشکیل شده که این 2 دقیقه ها رو 6 بار تکرار میکنیم. یعنی توی اون 2 دقیقه‌ای که زمان داریم حرکات گفته شده رو انقدر تکرار میکنیم تا 2 دقیقه‌مون تموم بشه و بعد از اون 1 دقیقه استراحت اجباری از هر جایی که زمانمون تموم شده بود ادامه ی حرکات رو انجام میدیم و رکوردمون میشه تعداد راندهایی که تونستیم توی این 6 تا 2 دقیقه اجرا کنیم. ممکنه الان یکم پیچیده باشه و نفهمیده باشی، نگران نباش. 1 راند از اجرا کردن تمرین رو ببینی کاملا متوجه میشی. اما بعد از اینکه این 6 تا راند رو انجام دادیم دوباره 1 دقیقه استراحت میکنیم و پشت سرش یه تمرین بدنسازی کوچیک انجام میدیم که از اسکوات بلغاری و زیر بغل دمبل تک خم تشکیل شده. خب بریم که تمرین رو ببینی. اما قبل اینکه شروع کنیم اول مطمئن شو که منو سابسکرایب داری تا ویدیوهای بعدی ما از دست ندی. خب کم کم آماده شو که با شمارش معکوس تمرین رو شروع کنیم. تمرین با حرکت دمبل اسنچ شروع میشه. میتونی با دست راست شروع کنی یا دست چپ، فرقی نداره، هر جوری که راحت تری. فقط باید 8 تا تکرار رو با 1 دست انجام بدی و بعد تو تکرار 8م آخر
دستت رو بالای سرت نگه میداری و شروع به لانج زدن به صورت راه رفتنی میکنی و باید 8 قدم اجرا کنی. حالا دقیقاً همون کار رو با اون یکی دستم هم انجام میدم. برای اجرای 8 قدم لانج به خاطر اینکه من فضای کافی ندارم 4 قدم میرم و 4 قدم برمیگردم. اما اگه شما فضای کافی داشتی میتونی 8 قدم رو پشت سر هم و بدون برگشت انجام بدی، یا حتی میتونی 2 قدم بری و 2 قدم برگردی تا 8 تا تکرار تکمیل بشه. میرسم به حرکت آخر و باید 30 تا تکرار کراس اوور یا همون طناب ضربدری اجرا کنم. اگه این حرکت رو بلد نیستی میتونی به جاش طناب زدن معمولی رو اجرا کنی یا زیگزاگ بری که جلوتر بهت بیشتر توضیح میدم. توی 2 دقیقه‌ای که داشتم 1 راند رو تموم کردم به اضافه 8 تا تکرار دمبل اسنچ و 3 تا تکرار لانج. اگه همین روند رو ادامه بدم و توی هر 2 دقیقه بیشتر از 1 راند رو اجرا کنم در آخر از رکوردم راضی میشم. حالا 1 دقیقه استراحت میکنم و با شروع 2 دقیقه دوم باید از تکرار 4م لانج تمرین رو شروع کنم. خب دیگه کم کم آماده شو که 2 دقیقه دوم رو شروع میکنیم. بدونی که مجبور نیستی تا همه تکرارهای دست راست و چپ رو پشت سر هم بزنی. هر جایی که خواستی میتونی دمبل رو زمین بذاری و استراحت کنی. مثلا میتونی 7 تا دمبل اسنچ اجرا کنی، یکم نفس بگیری و وقتی 8مین دمبل اسنچ رو زدی دستتو بالای سرت نگه داری و لانج اجرا کنی. اما چون بعد از این 2 دقیقه تمرین 1 دقیقه استراحت داریم، سعی کن تا 100% خودت رو توی هر 2 دقیقه بذاری و تا جایی که میتونی کمتر استراحت کنی تا توی هر راند بتونی تکرارهای بیشتری رو بزنی. اگه این طنابی که من دارم میزنم یعنی کراس اوور رو بلد نیستی، به جای 30 تکرار کراس اوور میتونی 50 تکرار طناب معمولی اجرا کنی. اگه هم طناب نداری یا بلد نیستی میتونی به جای 60 تکرار زیگزاگ اجرا کنی. خب تا الان 2 راند و نیم رو تموم کردم و با شروع 2 دقیقه سوم باید از 8 تا دمبل اسنچ دست مخالفم شروع کنم.
پس اینو به عنوان یه سرنخ میگیرم تا سعی کنم که تو راند بعدی به این قسمت برسم و همینطور چند تا تکرار بیشترم اجرا کنم. اینجوری در آخر و در مجموع میتونم که بیشتر از 6 تا راندو تموم کنم. یواش یواش واسه شروع 2 دقیقه سوم آماده میشیم. دوباره تاکید میکنم که اگه مشکلی توی زانوت نداری سعی کن که حتما تو حرکت لانج زانوتو به زمین برسونی. میتونی مثل من اگه زانو بند استفاده کنی تا زمین خوردن زانو واسه اذیت کننده نباشه. توی مسابقات هم اگه زانوت به زمین نخوره اون تکرار شمرده نمیشه. توی حرکت دمبل اسنچ باید 2 طرف دمبل به زمین بخوره و بعد دستت بالای سرت کاملا صاف بشه. اگه آرنجت خم بمونه یا دمبل درست به زمین نخوره بر طبق قانون مسابقات اون تکرار واسهتون شمرده نمیشه. تقریبا دارم که هر راندو تو حدود 1 دقیقه و 40 ثانیه میزنم و راضیم. تا الان شده 3.5 راند که اجرا کردم و نصف تمرین هم تموم شده. اگه بتونم همین سرعتم رو حفظ کنم تا 3.5 راند دیگه اجرا کنم میتونم 7 راند تموم کنم و رکورد خوبیه. آماده بشو که 2 دقیقه 4 رو شروع میکنیم. تناب زدن یادت باشه که اگه تناب به پات گیر کرد تکرار آخری که به پات گیر کرده شمرده نمیشه. اگه هم زیگزاگ میزنی سعی کن که یه خط رو در نظر بگیری و اینور و اونور خط بپری، یعنی پات رو خط نره. موقع دمبل اسنچ اگه خسته شده بودی یا دمبل برات سنگین بود میتونی از پنجه های پات کمک بیشتری بگیری، مثلا یکم بپری یا حتی میتونی یکم زیر وزنه بشینی تا بتونی دستتو بالای سرت صاف کنی و اجرای حرکت واسط راحت تر بشه. موقع لانچ هم تا زمانی که پات کنار هم قرار نگرفته یه تکرار شمرده نمیشه، یعنی اگه قبل از اینکه پات کنار هم بیاد دمبل رو پایین بیاری اون تکرار رو باید دوباره اجرا کنی.
هر وقتم که خواستی دمبل رو پایین بذاری با کنترل آروم زمین بذار. ول کردن و یا پرت کردن دمبل از بالای سر خطا محسوب میشه و تکرار آخر باید دوباره اجرا بشه. کوچولو مونده بود تا بتونم که راند 5م تموم کنم که نشد و تا الان 4 راند و نیم رو تموم کردم و فقط 2 تا 2 دقیقه دیگه برام باقی مونده. پس سعی میکنم که بهترینم رو انجام بدم. ده ثانیه دیگه باقی مونده که وارد 5مین 2 دقیقه‌مون بشیم. یادت باشه که تو دمبل اسنچ وقتی پایین میری تا دمبل رو به زمین برسونی یکم زانوهات رو خم کنی و روی پاهات بشینی تا کمرت صاف بمونه و از استایل درست خارج نشی. اگه با زانوی صاف پایین بری احتمال اینکه کمرت گرد بشه بالا میره و ممکنه که آسیب ببینی. موقع قدم برداشتن تو لانچ هم میتونی گام بعدی رو بدون مکس اجرا کنی که سرعتت بالا بره. من واسه اینکه تعادلم رو بهتر حفظ کنم اول جفت پا کنار هم وای میستم و بعد گام بعدی رو انجام میدم. اما انتخاب اینکه کدوم استایل رو اجرا کنی با خودته. خب بالاخره تلاشم نتیجه داد و تونستم که با تموم شدن 5مین 2 دقیقه‌ای که داشتم نه تنها 6 تا راند رو تموم کنم بلکه با اجرای فقط یه تکرار از دمبل اسنچ وارد راند 7م بشم. امیدوارم که تو هم تا الان یه رکورد خوب واسه خودت داشته باشی. راند بعدی آخرین 2 دقیقه‌ایه که داریم، پس خوب استراحت کن که با انرژی 2 دقیقه 6 شروع کنیم. کم کم آماده شو که آخرین 2 دقیقه رو هم بزنیم.
بریم سراغ انتخاب دمبل. مثل همیشه تو سطح حرفه‌ای برای خانم ها دمبل 15 کیلوگرم و برای آقایون دمبل 22.5 کیلوگرم هست. تو سطح متوسط خانم ها 12.5 کیلوگرم و آقایون 15 کیلوگرم و تو سطح مبتدی برای خانم ها 10 کیلوگرم و آقایون 12.5 کیلوگرم هست. اما بازم مثل همیشه اگه این دمبل ها برات سنگینه، یه دمبل سبکتر و مناسب خودت رو انتخاب کن. یا حتی میتونی از یه بطری آب معدنی که توش رو با شن یا سنگ پر کردی استفاده کنی. اما این تمرین به خاطر کم بودن تکرارها و استراحت‌های 1 دقیقه‌ای اجباری فرصت خوبیه تو از یه دمبل کم سنگین‌تر از قدیمت استفاده کنی. یا حتی میتونی بعد از 1-2 بار اجرای این تمرین تو دفعات 3 و 4 دمبلت رو یکم سنگین‌تر کنی. تمرین اصلیمون تموم شد و من تونستم که 7 راند رو تموم کنم و از راند 8 تا دمبل اسنچ و 3 تا لانج رو اجرا کنم. تو هم یادت نره که حتما رکوردتو برام توی کامنت ها بنویسی. حالا 1 دقیقه استراحت میکنیم و بعد وارد قسمت آخر تمرین امروز یعنی بدنسازی میشیم. اگه نیاز داشتی تو میتونی بیشتر مثلا 2 تا 3 دقیقه استراحت کنی. اگه هم میتونی که مثل من سر 1 دقیقه آماده شو. حالا با همون دمبلی که تمرین اصلی رو انجام دادیم قرار 10 تکرار اسکوات بلغاری بزنیم. همونطوری که میبینی اگه پای چپت رو زمینه باید دمبل رو با دست راستت بگیری و تا جایی که میتونی پایین بری. اگه خسته یا به هر دلیلی نمیتونی با دمبل خودت این حرکت رو انجام بدی، میتونی دمبلت رو سبکتر کنی یا حتی بدون دمبل اجراش کنی. حالا باید 10 تکرار دیگه هم برای سمت مخالف اجرا کنی و یادت باشه که فاصله پاهات خیلی زیاد نباشه و همینطور پایی که روی نیمکته فقط به عنوان تکیه‌گاه و حفظ تعادل کار میکنه و فشار بلند شدن و نشستن روی پایی هست که روی زمینه. پس پای پشتیت رو روی نیمکت فشار نده و همینطور روی پات روی نیمکت باشه نه پنجه پات تا نتونی ازش استفاده بکنی. حرکت بعدی 10 تکرار از زیر بغل دمبل تک خم هست. سر سینه رو تا جایی که تقریبا بالا تنمون موازی زمین باشه پایین میاریم و میتونیم اون یکی دستمون رو هم روی زانوی خم پای جلویی بذاریم. دمبل رو میگیریم و تا جایی که میتونیم بالا میکشیم و سعی میکنیم که مکس خیلی کوتاه هم داشته باشیم و بعد دمبل رو برمیگردیم. یادت نره که وقتی دمبل رو بالا میکشی بازدم کنی و موقع برگردوندن دمبل به سمت زمین نفس بکشی.
حتما دقت کن که موقع انجام این حرکت سرسینت بالا نباشه و روبروتو نگاه نکنی. سعی کن که بالا تنه موازی زمین باشه و تو هم در حال نگاه کردن زمین باشی. حالا 1 دقیقه استراحت میکنیم و قراره که 2 تا راند دیگه هم اجرا کنیم. توی این تمرین هیچ رکورد خاصی وجود نداره و هدف تمرین اینه که حرکات رو با کیفیت اجرا کنیم. پس اگه نمیتونی حرکت رو خوب بزنی، خودتو مجبور نکن که دمبل سنگین برداری. دمبل تو تا جایی که بتونی کیفیت اجرای حرکات رو حفظ کنی سبک کن. و همینطور میتونی بین تعویض حرکات هم یکم نفس بگیری تا حرکت بعدی رو هم با کیفیت و خوب اجرا کنی. آماده میشیم که راند دوم رو هم شروع کنیم. بهت تبریک میگم که تا اینجا اومدی و تمرین کردی. فقط 1 راند دیگه باقی مونده و بعدش تمرین امروز تموم میشه. یادت باشه که حتما بعد از تمرین یه کششی خوب انجام بدی و سرد کنی. کم کم آماده میشیم که راند آخر رو هم اجرا کنیم.
نباشی. تمرین امروز تموم شد و امیدوارم که از این 40 دقیقه تمرینی که انجام دادی لذت برده باشی. اگه میخوای سرد کنی رو لینک بالا سمت راست کلیک کن و هر کدوم از تمرینات کششی که دوست داشتی رو انجام بده. و همینطور اگه تمرین امروز رو دوست داشتی یادت نره که ویدیو رو لایک کنی و نظراتتو برام توی کامنت ها بنویسی. میتونی این ویدیو رو با دوستات هم به اشتراک بذاری و یا با هم دیگه گروهی این تمرین رو انجام بدین. تا تمرینات بعدی، خدا نگهدار.